احذر احذر من أسباب الغفلة، احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة، فالموت يجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهله. احذر احذر من أسباب الغفلة، وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى، ويفوتك ميعاد الرحلة، ويفوتك ميعاد الرحلة. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حمد الله را که پروردگار جهانیان است. پروردگارا بر پیامبر صلوات و سلام و برکات بفرست. همچنین به خاندان پاک سرشت، صحابگانی که پیشوا و با برکتند، همسرانشان که مادران مؤمنانند. بر ما هم همراه ایشان با لطف و مهربانیت صلوات بفرست و تو مهربان ترین مهربانانی. اما بعد برادران و خواهران فاضلم، الله همه شما را نگهبان باشد. ما تا حالا با هم درباره نوعهای غفلت سخن گفتیم و صحبت ما در این نشست درباره نوعی خطرناک دیگر از انواع غفلت است که در جامعه زیاد دیده می شود. آن میل کردن به دنیا است و فرو رفتن در آن است. الله تعالی می فرماید همان آنانی که ملاقات ما را امید ندارند و به زندگانی دنیا خوشنود شدند و به آن آرام گرفتند، و آنان که از نشانه های ما بیخبرند، جای این جماعت به سبب آنچه عمل می کردند آتش است. میل کردن به دنیا و فرو رفتن در آن تا به حدی که آخرت فراموش شود. در دنیا عمل کن، در دنیا عمل کن. فهم و برداشت درست از دنیا این است که آن برای انسان صادق سرای صدق و راستی است، و برای آن کسی که حقیقت آن را درک کرده است سرای کامیابی است، و برای کسی که توشه جمع می کند سرای بی‌نیازی است. دنیا جای نزول وحی الله است و جای نماز پیامبران است و جای تجارت اولیای الله است. توسط عمل در آن رحمت الهی را کسب می کنند و جنت را به دست می آورند. قرآن و سنت دنیا را به خاطر یگان زمان یا یگان مکانش مذمت نکرده است یا برای نعمتهایش مذمت نکرده است. هرگز. وقت و زمان یعنی شب و روز را برای کسی که پند گرفتن خواهد یا شکرگزاری کردن خواهد جانشین یکدیگر ساخت. مکان دنیا را که زمین است الله نشانه پر از نعمت گردانید. الله تعالی می فرماید و در زمین مرده برایشان نشانه است که آن را زنده گردانیدیم و از آن دانه برآوردیم و از آن دانه میخورند، و در آن بستانهای از درختان خرما و انگور آفریدیم و در آن چشمه ها روان ساختیم تا از میوه آن بخورند، و دستان آنها میوه را نساختند. آیا شکر نمی کنند؟ دنیا به خاطر معصیت و نافرمانی الله، به خاطر غفلت از الله و آخرت، به خاطر غفلت از هدفی که به خاطر آن آفریده شده ایم و مسئولیتی که به خاطر آن برانگیخته شدیم، مذمت و سرزنش کرده شده است. این فهم درست از دنیا است. اما نباید به دنیا رغبت کنیم و به دنیا تکیه کرده فقط برای دنیایمان زندگی کنیم و دنیا و آخرتمان را فراموش کنیم. امروز چقدر مسلمانان به سبب میل کردن به دنیا از الله غافل هستند، به سبب فرو رفتن به دنیا از قرآن غافل هستند، به سبب دنیا از نماز غافل هستند، به سبب دنیا از عمل کردن برای آخرت غافل هستند. الله میگوید بدانید که زندگی دنیا بازی و بیهودگی و آرایش و در میانتان خودستایی و در مالها و فرزندانتان زیاد طلبی است.
монанди бороне است که رستنی آن زراعت کنندگان را به شگفت آورد، سپس خشک شود و سپس آن را زرد ببینی، سپس در هم شکسته گردد و در آخرت عذاب سخت است و نیز از جانب خدا آمرزش و خوشنودی است و زندگانی دنیا چیزی نیست مگر بهره که باعث فریب باشد. الله تعالی می فرماید و برای آنها داستان زندگانی دنیا را بیان کن که آن مانند آب است که آن را از آسمان فرو فرستادیم و به سبب آن رستنی زمین در هم پیچید، پس آخری کار در هم شکسته شد که آن را بادها می پرانید و خدا بر همه چیز توانا است. مال و فرزندان آرایش زندگی دنیا است و حسنات پاینده شایسته نزد پروردگار تو از جهت ثواب بهترند و از جهت امید داشتن خوبترند. به همین خاطر پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند چگونه که در بخاری و مسلم آمده است. من نمیخواهم که حدیث ها را تخریج کنم تا وقت زیادی را نگیرد، اما این حدیث ها به فضل و عنایت الهی همگی صحیح هستند. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی که عمرو ابن عوف انصاری روایت کرده است فرمودند به الله قسم من از فقر و ناداری شما نمیترسم، بلکه از آن میترسم که دروازه های دنیا برای شما باز شود همان طوری که بر پیشینیان باز شد و شما برای متاع دنیا با یکدیگر مسابقه کنید همان گونه که پیشینیان با یکدیگرشان مسابقه میکردند و دنیا شما را هلاک کند چنانی که آنها را هلاک کرد. در حدیثی که از ابو سعید خدری در صحیح مسلم روایت شده است پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند دنیا شیرین و فریبنده است و الله شما را نسل به نسل در زمین قرار می‌دهد و نگاه می‌کند که کردارتان چگونه است، بنابراین از فتنه دنیا و فتنه زنان دوری جویید. همچنین در حدیثی که در صحیح مسلم روایت شده است پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند روز قیامت بنده‌ای که در دنیا در نعمت و ناز بوده است یک بار در جهنم غوطه داده می شود. سپس از او می پرسند ای فرزند آدم آیا در دنیا راحت دیده ای؟ آیا بر تو نعمت داده شده است؟ می گوید با الله قسم من هیچ نعمت در دنیا ندیدم، من هیچ نعمت در دنیا ندیدم. و شخصی که در دنیا فقیر و بیچاره بوده است او را در بهشت یک دور می گردانند. پس از او سوال می شود ای فرزند آدم آیا در دنیا فقر و سختی دیده ای؟ می گوید نه با الله قسم هیچ سختی و مشکلی ندیدم. شخصی که یک بار به جنت داخل می شود تمام سختی هایی که در دنیا دیده بود فراموش می کند و شخصی که یک بار به جهنم غوطه داده می شود تمام نعمت هایی که در دنیا دیده بود فراموش می کند. دنیا اگرچه پر از خرسندی باشد اما کوتاه است و هرگاه بزرگ شد حقیر و خار است، زیرا هر شب هر مقداری که دراز باشد باز هم پایان دارد و عمر آدمی هم اگرچه دراز باشد باز هم روزی داخل قبر خواهیم شد. الله بندگان زیرک و هوشیار دارد. دنیا را رها کردند و از فتنه ها دور شدند، به دنیا نظر کردند، پس وقت دانستند آن وطن زندگانی نیست از آن موج ساختند و عملهای صالح را کشتی قرار دادند. انا همینها با عقل هستند، انا همینها زیرک هستند. کسانی که دنیا را زراعتگاه برای آخرت قرار دادند. دنیا سرای فانی است و آخرت سرای جاویدانی است. پس از این سرای فانی برای سرای جاویدانی توشه بگیرید. هر کسی هم و غمش آخرت باشد، خداوند در قلب او احساس بی‌نیازی را قرار می دهد و کارهای او را به سامان می رساند و دنیا برخلاف میلش به او روی می آورد. اما کسی که هم و غمش دنیا باشد، خداوند در بین چشمانش احساس فقر و ناداری را قرار می دهد و کارهای او را با هم و غم پر می کند و از دنیا جز آنچه خداوند برایش مقدر کرده است نصیبش نمی گردد. سخنان خود را با این قول الله تعالی به آخر می رسانم و در آنچه الله به تو عطا کرده است صلاح سرای آخرت را بجوی و از دنیا حصه خود را فراموش مکن و نیکویی کن چنان که الله بر تو نیکویی کرده است و در زمین فساد مجو به درستی که الله فساد کنندگان را دوست نمی دارد. از الله می خواهم که دنیا را در دستان ما قرار دهد و آن را در دلهای ما قرار ندهد و آن را برای ما چون کشتزار برای آخرتمان گرداند و وسیله برای به دست آوردن نعمت‌های اخروی گرداند. همان او به این کار قادر و تواناست. سلام و درود و برکات الله بر پیامبرمان محمد و بر خانواده و اصحاب ایشان باد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. احذر من أسباب الغفلة، احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة، فالموت
تجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهلي. احذر احذر من أسباب الغفلة، وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى